الله الرحمن الرحيم. ده درس 14 القسمة الدوم شاستيم كي رسول الله صلى الله عليه وسلم اسم الخالق و الخلاق الله را چه قسم معرفي ميكن دو نام الله هست الخالق و خلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم رئيس الموحدين قائد المجاهدين اول الداعين للاسلام يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم صفات بسيار عالي هست رسول الله هست رهبر مجاهدین است و رسول الله صلی الله علیه و سلم یک موحد است که تمام نقاط توحید توضیح کرده و تشریح کرده و عمل کرده. میبینیم که در قسمت اسم الخالق و اسم الخلاق الله رسول الله صلی الله علیه و سلم چی عمل کرده و ما و شما طور اصفه خود میدانیم چه قسم باید از آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان داشته استفاده بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و الصلاة و السلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و على آله و صحبه اجمعین. اول رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که خالق ذات با عظمت است که به خاطر خلق نمودنش رسول عبادت میشه و سجده میشه. امام مسلم رحمه الله روایت میکنند در صحیح مسلم عن علی ابن ابی طالب رضی الله عنه، علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه میگه که عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا سجد قال علي رضي الله عنه وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم سجده میکرد چی میگفت؟ اللهم لك سجدت، يا الله تو خالق ما هستی، تو رب ما هستی، تو الله هستی، مستحق عبادت هستی، لك سجدت، يا الله بر تو سجده کردم، وبك آمنت و به تو ایمان آوردم، ولك اسلمت و بر تو اسلام آوردم و تسلیم شدم، سجد وجهی سجده کرد روح من للذی خلقه و او ذاتی که او را خلق کرده. بنابراین انسان مسلمان سر خود انحنا یعنی کمک خم کردن، رکوع زیاد خم کردن، سجده بیهی به زمین گذاشتن، این عبادت ها را فقط برای کی میکنن؟ به الله میکنن. رسول الله صلی الله علیه و آله چی میگه؟ سجده وجهی للذی خلقه، وجه من، سر من، روح من سجده کرد برای کی؟ با او ذاتی که ایره خلق کرده مستحق عبادت است. و صوره او را تصویر کرد، ای چشم مرا، ای بینی مرا، ای زبان مرا، ای چهره مرا، ایره کی تصویر کرده؟ الله که رب العالمین است، او مستحق چیز برش سجده میکنیم. و شق سمعه و باز کرد سمع از او را و بصره و چشمای از او را، اگه گوشای ما پت میبود چشمای ما بند میبود، بسیاری از چیزها و نعمتها را استفاده کرده نمیتونستیم. پس او ذاتی که بر ما گوشهای ما را باز کرد و هر چیز را میشنویم و چشمهای ما را باز کرد، تبارک الله و احسن الخالقین، با برکت است الله که احسن الخالقین است. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم در سجده خود عظمت الله را و خالقیت الله را و مستحق بودنش که مستحق سجده هست بیان میکنه. و ما و شما در هر نماز خود با سبحان ربی العالی همیره بگیم اللهم لك سجدت و بک آمنت و لك اسلمت، سجد وجهی للذی خلقه و صوره و شق سمعه و بصره، تبارک الله و احسن الخالقین. این توحید عملی هست که در هر سجده خود ما و شما وحدانیت خالق متعال که خلق کننده تمام کائنات است و مستحق عبادت است، این در هر سجده خود این میگیم. و این سجده ما شکل عملی توحید است که برای ما رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیم داده. دوم، الخالق ذات با عظمتی که در دعا به خالقیت او اعتراف میشه و از او مغفرت خواسته میشه. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم برای ما شما تعلیم میده. امام بخاری رحمه الله روایت میکنه عن شداد ابن اوس رضی الله عنه، میگه شداد ابن اوس رضی الله تعالی عنه فرمودن عن النبی صلی الله علیه وسلم که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودن که سید الاستغفار، سید استغفار یعنی مقدمترین و بهترین استغفار کدام هست؟ ای هست ان تقول ای کتبوی اللهم انت رب، یا الله تو رب ما هستی. یعنی رب چی مانا؟ خلق کننده ما، روزی دهنده ما، شفا دهنده ما، زنده کننده ما، میراننده ما، تعیین کننده شریعت بر ما، یا الله تو هستی، اللهم انت ربی، لا اله، نیست هیچ معبودی که معبود به حق باشه و مستحق عبادت باشه
الا انت بغیر از تو یا الله. کته الله سخن میگی، رسول الله صلی الله علیه و سلم سخن میگه و ما و شما هم باید اسوی خود رسول الله صلی الله علیه و سلم بیاریم در اذکار صبح و شب. ما و شما میگیم اللهم انت ربی لا اله الا انت خلقتنی، یا الله تو مرا خلق کردی، من اعتراف میکنم که خالق من تو هستی و انا عبدك، من بنده تو هستم، تو خالق من هستی، بناء مستحق عبادت هستی و من بنده تو هستم، من خلق کردی و انا على عهدك و وعدك ما استطعت، یا الله ما هو عهدی که با تو کردیم و عهدی که به امرای ما کردی و وعدی که ما به اونم استاد هستم، ما استطعت به اندازه توانایی خود، اگر کدام وقت از پیش اشتباه میشه یا الله تو مغفرت بکن، چون ما انسان هستیم از پیش ما بسیار اشتباهات و غلطی ها میشه، لکن سعی و تلاش میکنیم که به عهد و وعده الله سبحانه و تعالی همیشه تعهد میکنیم و تسلیم باشیم. لکن انسان است، نفس اماره به سو داره و شیطان هست و خواسته ها هست و دشمنای انسان که شیطان های انسانی و جنی هست که ببینید ده چیزهای فحشا و منکرات و بدی ها و زشتی ها را 24 ساعت بر انسان پیش میکنند. پس انسان گناهکار میشه. از این خاطر در دعای خود میگه انا علی عهدك و وعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت، یا الله ما به تو پناه میبرم از شر آنچه که ما کردیم. چی کردیم؟ گناه کردیم، اشتباه کردیم، غلطی کردیم، چشم خدا منفی استعمال کردیم، گوش خدا منفی استعمال کردیم، اعضای بدن خدا منفی استعمال کردیم، یا الله به تو چی میکنم؟ به تو پناه میبرم. ابو لک بنعمتی که علیک، به نعمتهای تو اعتراف میکنم. چقدر نعمتهای زیاد است. هر عضو بدن ما که هست ای کلش نعمتی از نعمتهای الله هست. ای آسمان، زمین، اکسیژن، آب، کل از این نعمتهای الله هست. یا الله به این نعمتهای تو اعتراف میکنم و ابو لک بذنبی، و یا الله با گناه های خودم اعتراف میکنم من بسیار بنده گناهگار و عاجز هستم، بسیار از پیشم غلطی شدن، فاغفر لی، پس مرا مغفرت بکن یا الله. فانه لا یغفر الذنوب الا انت، یا الله بغیر از تو کس دیگه یه مغفرت کردن نمیتونه، نه ملائکه، نه پیغمبر، نه اولیا، نه هیچ کس نمیتونه که مغفرت بکنه، فقط تو هستی. سکر رسول الله صلی الله علیه و آله توحید درس میده که هیچ کس نمیتونه بغیر از الله چی کنه؟ بغیر از الله سبحانه و تعالی مغفرت بکنه. فانه لا یغفر، یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله برای ما درس میده که من که پیغمبر هستم مغفرت کردن نمیتونم. این دیگاه خورد میشه از پیغمبر که بسیار پایین هست. یعنی اگر انسان عقل خود استفاده بکنه و ببینه که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما و شما چه قسم تعلیم میده. اعوذ بک من شر ما صنعت، ابو لک بنعمتک علی و ابو لک بذنبی، فاغفر لی، پس مرا مغفرت بکن یا الله. فانه لا یغفر الذنوب الا انت، پس یقینا که مغفرت کرده نمیتونه گناه ها را مگر تو. قال و من قالها من النهار موقنا بها، باز رسول الله صلی الله علیه و سلم ما تعلیم میده، میگه اگر کسی در روز امی دعا را بکنه، امی استغفار را بکنه و به این یقین داشته باشه که الله خالق است و الله هست که رب است، الله ذات است که مستحق عبادت است و الله هست که خالق ما هست و ما بنده از او هستیم و با عهد و وعده الله به اندازه توانایی خود استاد هستیم، به الله پناه ببره و به نعمتهای الله اعتراف بکنه و از الله مغفرت بخواهیم، میگه اگر کس اینه بگویه و به آنچه که دیگه آمده یقین داشته باشه، فمات من یومی قبل ان یمسی، پیش از اینکه دیگر بکنه و شب بکنه، اگر در طول روز فوت میکنه، فهو من اهل الجنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه این از اهل جنت است. سبحان الله، چقدر خوب است که ایره هر صبح و هر شام. و من قالها من اللیل، باز رسول الله صلی الله علیه و سلم درس میده که اگر ایره کس شب بگه و هو موقن بها، به می یقین داشته باشه، فمات قبل ان یصبح، فوت بکنه پیش از اینکه صبح بکنه، فهو من اهل الجنه، ایام از اهل جنت. سبحان الله، این حدیث که صحیح بخاری روایت کرده. دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که الخالق، خالق ذات با عظمت است که به اندازه تعداد مخلوقاتش، به اندازه بزرگی عرشش، به اندازه تمام از اینا چی میکنه؟ به او حمد و ثنا گفته میشه. امام مسلم رحمه الله روایت میکنه، میگه عن جویریده، جویریده یکی از ازواج مطهرات رسول الله صلی الله علیه و سلم، یکی از مادرهای ما و شما هست، و ازواجه امهاتهم، همسرای رسول الله صلی الله علیه و سلم مادرهای ما و شما هست. پس این جویریده هم مثل بی بی عایشه و مثل بی بی حفصه و مثل بی بی خدیجه و اینا
Bir muhterem oluşmaz. Cüveyniye radıyallahu anh'a kim ege mege? Annen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme haraca min endiha bukratan ve geyeg rusu ve ki vakti Resulullah sallam as peşiş haricid hine salat subha vakti ki Resulullah sallam namazı subha rakhan ve hiye fi mescidi ha ve Cüveyniye radıyallahu anh'a mege demun cahaya ki ibadet meke demun ki kanar şişte bu zikir meke de çi meke sümme raja ba'dan adha mege Resulullah sallam aynı da vakti أضحى مثلا تقريبا 19 نوبة جيروز آمد وهي جالسة وبيبي جويدة مادر موشم قرار ششتوا ذكر عبادات ميكنا فقال ميقى رسول الله سمع ما زلت على الحال التي فارقتك عليها ميقى تو أنوز هم بمو حالات حسي كي ما سجد داشتم قالت نعم بل بمو حالات ما قرار عندي ششتوا ذكر عبادات ميكنا قال النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد قلت بعدك اربع كلمات میگه بعد از دون مرت وقتی که رفتم چهار کلمه را گفتم سه مرتبه ثلاث مرات سه مرتبه همین چهار مرت کلمه را سه مرتبه گفتم لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنت هن اگر این وزن بکنی با آنچه که تو گفتی به اندازه وزنی از امام شریف او چی هست؟ سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد الكلمات يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم سي مرتبه كي ده بگوي باندازي عزيز كي تو دي از وقت سو كي تارلو بجش شتي عبادت ميكني به مي اندازه اي ارزش داره به اي اندازه اما وزن ازي هست اي چي معنا ميده سبحان الله وبحمده يعني الله سبحانه وتعالى پاک است و حمد و ثنا و صفات تمام صفات عالی مخصوص الله هست به چی اندازه سک میگه عدد خلقی به اندازه مخلوقاتش یعنی سبحان الله و بحمده به اندازه مخلوقاتش چقدر است مخلوقات الله بسیار زیاد است به اندازه همین مخلوقات سبحان الله و بحمده و رضا نفسه دیگه چی یعنی سبحان الله و بحمده به اندازه که ذات الله را راضی میسازه یعنی هر قدر زیاده که الله را راضی میسازه به مو اندازه حمد و ثنا و صفات برای الله سبحان الله و بحمده و زینت عرشی و همچنان سبحان الله و بحمده به اندازه وزن عرش الله سبحان الله عرش الله بسیار بزرگ است آسمان ها و بالا که میری و میری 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 بالای از اینا عرش الله است و این عرش الله کل از اینا را پوشیده پس چقدر بزرگ است به اندازه عرش الله به الله تسبیح و حمد سبحان الله و بحمده زنت عرشی و مداد کلماته و به اندازه چی؟ به اندازه کلماتش یعنی مداد کلمات چی مانه؟ یعنی به مو اندازه امو رنگی که کلمات الله را. اگر کلام الله را بخواییم که کل درختات قلم شوند و کل بحرها رنگ شوند کلمات الله را حساب کردن به می اندازه برای الله سبحانه و تعالی حمد و ثنا هست چقدر خوب است که انسان مسلمان صبح و دیگر گفته بره چهارم الخالق ذات با عظمتی که تمامی آنچه را تا روز قیامت خلق میکنه تقدیر نبوده و نوشته است یعنی رسول الله معرفی میکنه که الله سبحانه و تعالی تمام خالق است یعنی تقدیر کننده تمام از این مخلوقات است امام بخاری روایت میکند عن ابی سید الخدری فی غزوه بنی مصطلق میگه ابی سید الخدری در غزوه بنی مصطلق میگه انهم اصحاب سبایا یک تعداد مردم چیکن سبایا سبایا یعنی چیزایی که در جنگ ها گرفته می شدند یعنی از این لشکر دشمن گرفته می شدند فارادوا ان یستمتعوا بهن ولا یحملن خواستن که اینا از اینا استمتاع بکنن ولیکن اینا حمل نگیرند فسالوا النبی صلی الله علیه العزل درباره عزل از رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسان کردند فقال ما علیکم ان لا تفعلوا بالا شما چیز نیست اگر این کار را نکنین فا این الله قد کتب من هو خالق الى یوم القیامه یعنی الله سبحانه و تعالی نوشته هست او کسی را که خلق میکنه تا روز قیامت شما که هر چی بکنین اگر الله بخواهد که خلق کنه او را خلق میکنه پس الله تقدیر کننده هست به این شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم خالق با عظمت خلق کننده و تقدیر کننده و ذاتی که مستحق عبادت و اطاعت است معرفی میکنم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.